سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با همدیگه شیرینی ناپل اونی با خمیر هزارلایه آماده درست کنیم. لطفاً ویدیو رو تا آخر تماشا کنین و اگر دوست داشتین چنل رو سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. مثل همیشه فر رو گرم بکنین تا به دما برسه. از خمیر هزارلایه استفاده میکنیم که دیگه فکر کنم تا الان باهاش آشنا شده باشید. خمیر هزارلایه رو روی سطح کارتون بذارین و دورش رو صاف بکنین تا شکل یه مستطیل بشه. ولی شیرینی ناپل اونی یه جور شیرینیه که ما هیچ قسمتی از خمیر هزارلایه رو براش دور نمیریزیم. برای همین این دوراشو که جدا میکنیم نگه داریم. میخوایم بذاریم تو فر. من دارم خمیر هزارلایه رو به 6 تا قسمت تقسیم میکنم. من دارم بزرگ درست میکنم ولی شما میتونین تو هر قطعی که دوست دارین درست کنین. یعنی از این کوچیک‌تر هم میتونین درست کنین. تیکه های خمیر هزارلایه رو روی کاغذ روغنی بذارین تو سینی فرتون و بعد اینو قرار بدین توی فر. من قسمت پایین فر دارم میذارمش. برای 10-15 دقیقه کافیه ولی چشمتون بهش باشه تا نسوزه. ببینین چه خوشگل پف میکنه. بعد که از فر درشون آوردین اجازه بدین که خنک بشن. وقتی خنک شدن اون قسمت‌های اضافه خمیر رو که گفتم اونا رو هم بذارین توی فر. توی یه دونه ظرف جدا پودرشون کنین که برای تزیین شیرینی ناپل اونیمون ازش استفاده میکنیم. اون قسمت‌های روی خمیرم با یه دونه قاشق کوچولو ضربه بزنین اضافه بشه به همون قسمت‌های خورد شده که برای تزیین اضافه میکنیم. برای فرم دادن خامه قنادیتون باید آب شده باشه، مثل بستنی آب شده ولی هنوز سرما داره. یه مقدار که با همزن روی سرعت متوسطش هم زدین، خامتون رو باید یه کوچولو استراحت بدین. و بهترین ظرفم برای خامه ظرف استیل یا شیشه‌ایه که بهتر خنک باشه. بعد اون کریستالای یخی که دورشه رو با یه دستمال حتما پاک کنین. بعد از این مرحله دیگه باید همزنتون رو با بالاترین سرعت روشن کنین و خامتون رو کامل فرم بدین تا این شکلی بشه. نگاه کنین از تیغه های همزنتون نمیریزه. پس خامتون فرم گرفته. حالا با نوک یه چاقو لایه های خمیر هزارلا رو از روی هم باز کنین. و اینا رو جدا قرار بدین روی سطح کارتون. سعی کنین اون قسمت‌های زیرش رو که ممکنه سفت‌تر باشه باز برای زیر شیرینی استفاده کنین. با یه پالت یا یه دونه چاقوی اسپرد یه مقدار خامه بذارین. بعد لایه بعدی رو همینطوری خامه میزنین و لایه بعدی رو روش قرار میدین. 2-3 تا لایه که بشه کافیه. من روشم دارم خامه کشی میکنم. من دارم خامه زیاد میزنم ولی شما به سلیقه خودتون خامه بذارین. اگه دوست دارین کمتر. من کناراشم خامه میزنم و با همون چاقوی اسپردم یا با پالت صافش میکنم. بعد از اینکه همه جاشو خامه کشی کردین، از اون خمیرایی که خورد کردین روش بریزین و به دیواره هاشم اضافه کنین تا خوشگل تر بشه.
بهتره که چند ساعتی هم توی یخچال بذارینشون تا خامه بهتر خودشو بگیره قبل از سرو. میتونین با توت فرنگی، خلال پسته، پودر پسته یا مثلا پودر گل سرخ، هر جور چیزی که دوست دارین یا با بریای مختلف تزیین کنین. و برای تاچ آخرم میتونین روش پودر قند اضافه کنین که خوشگل تر بشه و نوش جونتون کنین در کنار یه چای خیلی خوشگل خوشمزه. اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنین و چنل رو سابسکرایب کنین. اینم آدرس اینستاگراممه که میتونین برین اونجا و پستای مربوط به رسیپی رو سیو کنین. مواد لازمم اینجا میبینین و ترجمه فارسیشم مثل همیشه تو توضیحاته. دوتا ویدئوی پیشنهادی منم یادتون نره تماشا کنینا. مرسی، تا ویدئوی بعدی، خداحافظ.